کسی برتر اندیشه بر نگذرد. خداوند نام و خداوند جای، خداوند روزی ده رهنما، خداوند کیوان و گردان سپهر، فروزنده ماه و ناوید و مهر. در آغاز مقدم همه شما عزیزان از طرف خود و از طرف بنیاد آرمانشهر و نهادهایی که در برگزاری برنامه همکار ما بودند خیر مقدم عرض می‌کنم و گرامی می‌دارم. شما در برنامه‌ای که امروز تشریف آوردین 68مین جلسه گفتگو کلی میان نخبگان و شهروندان بنیاد آرمانشهر و جلسه امروز بر علاوه این مسئله دو یمن دیگه هم داره. یکی که جناب آقای وحید قاسمی یکی از چهره‌های قدر موسیقی معاصر افغانستان ما امروز در هرات و در کنار خود داریم و پاسداشتی از کارنامه کاری ایشان خواهیم داشت این برنامه. و نکته دومی است که هرچند که بنیاد آرمانشهر از یکی دو سال به این طرف در هرات یک سری فعالیت‌ها را آغاز کرده بود، اما یکی دو ماه میشه که دفتر بنیاد آرمانشهر رسما در هرات باز شده و به گونه‌های جلسه افتتاحیه دفتر آرمانشهر در هرات نیز به شمار میره. جلسه امروز از طرف بنیاد آرمانشهر و با همکاری ریاست اطلاعات و فرهنگ هرات برگزار شده و ما جا داره که از ریاست عاملیت موسیقی ولایت هرات و همچنین عاملیت جوانان نیز برای از اینکه در برگزاری محفل با ما همکاری‌هایی داشتن کمال تشکر و امتنان را داشته باشیم. سلامت را نمی‌خواهند پاسخگو، سرها در گریبان است. کسی سر بر نیارد کرد پاسخ گفتن و دیدار یاران را. نگه جز پیش پا را دید نتواند که ره تاریک و لغزان است. وگر دست محبت سوی کسی یازی به اکراه آورد دست از بغل بیرون که سرما سخت سوزان است. نفس که از گرمگاه سینه می آید برون ابری شود تاریک چو دیواری ایستد در پیش چشمانت. نفس کین است پس دیگر چه داری چشم ز چشم دوستان دور یا نزدیک. مسیحای جوان مرد من ای ترسای پیرهن چرکین، هوا بس ناجوان مردان سردستای دمت گرم و سرت خوش باد. سلامم را تو پاسخگو در بگشا. من میهمان هر شبت لولی وش مغموم. من سنگ تیپا خورده رنجور. منم دشنام پست آفرینش نغمه ناجور. نی از رومم نی از زنگم همان بیرنگم. بیا بگشا در بگشا دلتنگم. حریفا میزبانا میهمان سال و ماه از پشت در چون موج میلرزد. تگرگی نیست مرگی نیست صدایی گر شنیدی صحبت سرما و دندان است. من امشب آمدستم وام بگذارم حسابت را کنار جام بگذارم. چه میگویی که بیگه شد سحر شد بامداد آمد. فریبت میدهد بر آسمان این سرخی بعد از سحرگه نیست. حریفا گوش سرما برده است این یادگار سیبی سرد زمستان است. و قندیل سپهر تنگ میدان مرده یا زنده به تابوت ستبر ظلمت نقطوی مرگندود پنهان است. حریفا رو چراغ باده را بفروز شب با روز یکسان است. سلامت را میخواهند پاسخگو، هوا دلگیر درها بسته سرها در گریبان. دستها پنهان نفسها عهد دلها خسته و غمگین. درختان اسکلت‌های بلوراجین. زمین دل مرده سقف آسمان کوتاه. غبار آلوده مهر و ماه زمستان است. خب من از مهمانای عزیزی که بودن سخنران در این برنامه حضور دارن هر جناب آقای
وحید قاسمی، جناب آقای معروف کبیری، جناب آقای آروین و جناب آقای بهره که فکر می‌کنم هنوز تشریف نیاوردن. تقاضا می‌کنم که تشریف بیارن روی استیج تا بحث آغاز کنیم. تیری آن پوست نگر که مغزها را بخلید، وان پرده نگر که پرده ها را بدرید. من تقاضا می‌کنم از جناب آقای کبیری که آغاز کنند صحبت.